الان دستش بنده. که اینطور درسته. یه خواهشی ازتون داشتم. خب بگو. تو گوشی اقبال خان شماره آقا سراجه که پسر عموی جهان‌آرا خانومه. شما که میشناسینشون نه؟ آره یه بار اسمشو شنیدم. تو با شماره اون چه کار داری؟ در واقع گیتی میخواد جهان‌آرا خانومو ببینه. اون نمیخواد منو ببینه. فقط باهاتون قهره. شما که میشناسینش. بچه ها اینجوری هن دیگه. با اونی قهر میکنن که بیشتر از همه دوستش دارن. خیلی خوب حرف میزنی.